یکی بود یکی نبود. یه دهی بود بزرگ و آباد، خرمنای سبز، جنگلای سرو، نهرای پراب، آسمون آبی. تو این دهکده هیشگی با هیشگی دشمنی نداشت. نه سگ به گربه می پرید، نه گربه موشو می درید، نه شغال پیر خروسو می برد. زیر آسیاب کنار خرمن یه مرد و یه زن خونه ای داشتن. شخ می زدن، گندم می کاشتن. اما دلشون لونه غم بود، توی خونشون یه چیزی کم بود. زن خواب می دید بهار شده، می دید که بچه دار شده. وقتی که از خواب پا می شد، چشوش به دنیا وا می شد، دوباره باز تنها می شد. یه صبح زود مرد برزگر دل شکسته تبرشو برداشت، رو کولش گذاشت، رفت و رفت و رفت به جنگلای دور. جنگلی دراز و باریک، پرپیچ و خم، تنگ و تاریک. بلبل میخوند: خوش اومدی عمو برزگر، خرمن گندم است و شادی مردم است و عمو به هم بگو غمت چیه، قصه و ماتمت چیه؟ راستی چرا برزگر شاد نبود؟ مگه چی میخواست؟ مزرعش آباد نبود؟ نه، اما برزگر از خدای پسر میخواست. اما برزگر تبر به دوش با جنب و جوش تو جنگلا پی چی میگشت؟ دنبال چوب خشک میگشت. مرد برزگر اونقدر گشت تا پیدا کرد. یه درخت خشک مرده، 100 سال خوابش برده، یه گوشه افتاده بود. مرد برزگر زبر و زرنگ قباشو کند، تبر به دست با تبرش محکم کوبید. صدایی شنید. عمو برزگر تبر نزن. عمو برزگر گوشاشو تیز کرد، هیچ کیو ندید. با خودش گفت: صدای باده، خیاله. دوباره کوبید، باز همون صدا. نزن عمو برزگر، شاخمو وردار، رو کولت بذار. نزدیک به سحر وسط اتاق خطی بکش، وردی بخون. اون وقت ببین چه ها میشه، چجوری تلسمت وا میشه. مرد برزگر شاخه رو ورداشت، رو کولش گذاشت. نزدیک سحر زن و مرد برزگر شاخه رو بردن تو اتاق، دوروورش خط کشیدن. اون وقت دوتایی سر جنبوندن، وردی خوندن. یهویی دیدن شاخه تکون خورد، جونی گرفت، نفس کشید. چی شد چی نشد؟ عجیب بود، محال بود، نکنه اینم خیال بود. چی بود چی نبود؟ یه ساعت گذشت، دو ساعت گذشت، ساعت سوم،
شاخه درخت پاشد را افتاد. شاخه درخت تند و تند و تند بزرگ می شد. خیلی می خورد. نونا رو خورد، آردا رو خورد، جوا و گندما رو خورد. سه روز گذشت، سه روز سخت. شاخه درخت بزرگ شد، درنده مثل گرگ شد، مثل سگای هار شد، اندازه یه قول شد. چه قولی! زن و مرد برزگر شدن از خونه بدر. خونه موند و شاخه. اما از خونه بگو هیچی نموند. شاخه رفت، علف بره رو خورد، بره از گشنگی مرد، شغالم مرغا رو برد. شاخه خشک گنده وقتی که دید تو خونه هیچی دیگه نمونده، نعره زنون رفت توی ده، از این خونه به اون خونه. خلاصه هر جا پا گذاشت هیچی دیگه باقی نذاشت. مردم هوار میکردن، از ده فرار میکردن. شاخه خشک مرده وقتی که دید تو اون ده هیچی دیگه نمونده، دوون دوون نعره زنون به سوی صحرا شد روون. مردم که قولو دیدن تو خرمنا دویدن، سر گذاشتن به صحرا، به جنگلا، به کوها. مردم هوار میکردن، به کوه فرار میکردن. راستی اینا خیال بود، محال بود. مردم خیال میکردن که هی فرار میکردن. چی بگم از روزگار؟ آسمون تیره و تار، نه دهی نه خرمنی. آتش ها سرد شدن، سبزه ها زرد شدن، مردم ده سرگردون، همگی پیر و جوون. چشم به راه که یکی از راه بیاد، از اون سر دنیا بیاد، یه سوار نیزه دار، ده ویرونه رو آباد کنه، مردم رو شاد کنه. یه ماه گذشت، دو ماه گذشت، سه ماه گذشت، اما کسی پیدا نشد. هیچ کسی، نه از زمین نه آسمون، نرسید به دادشون، فریادشون. یه روز بهار صبح سحر سیزده به در، مردم ده به رسم هر سال از گوش و کنار مثل همیشه جمع شدن کنار بیشه. ساز و نقاره می زدن، می خوندن و می رقصیدن. بچه ها بازی می کردن، بازی الک دلک، قایم موشک. اما بچه ها چه سالی، نه خنده‌ای، نه سازی، نه رنگی، نه بویی. آدم ها خاموش، بی جنب و جوش. یه دونه پسر کاکل به سر ایستاده بود، به کنده تکیه داده بود، پاک حوصله‌اش سر رفته بود، به آدما نگاه میکرد. راستی این آدما چشم ندارن، گوش ندارن، اش ندارن، عقل و نیرو ندارن. راستی عجب چیه؟ خیاله. کاکل به سر از جاش پا شد. آهای مردم، زنا، مرد کنین، دوروبر رو نگاه کنین، عجب بهاری ده کنین، یه فکر بکری ب... خیاله، خیاله. بچه جون، تو قوله رو ندیدی، از کسی هم نشنیدی؟ چه قولی، درازه، بزرگه، درنده مثل گرگه. به خدا هیچ کاری از ما دیگه بر نمیاد، قصمون سر نمیاد، روزای بهتر نمیاد. پس باید صبر کنیم، میشینیم چشم برا که یکی از را بیاد، از اون ور دنیا بیاد، یه قهرمان، یه پهلوان که بیاد از راه دور برسه به دادمون، ما رو آزاد کنه، ده و آباد کنه. مگه قهرمان کیه؟ چه شکلیه؟ چه قدیه؟ میگه قد رستمه؟ خب رستم که آدمه، تازه یه قهرمان که بیاد از راه دور از کجا مشکل ما رو میدونه؟ هیچ کسی جز خود ما نمیتونه مشکل ما رو حل کنه. مشکل ما تلسمه، خیاله. حیف کسی نفهمه که قول چیه، یه وهمه، تو ذهنمون بزرگ شده، قول شده، گرگ شده، هار شده.
پسر کاکل به سر، راست میگی، خوب فهمیدی. شماها همتون خوب میدونی اگه یه دل و یه زبون بشیم، رفیق مهربون بشیم، از پهلوان قصه ها زنده تریم، قوی تریم. آخه ما همگی مرد و زن، پیر و جوون، اندازه یه چوب خشک قدرت و نیرو نداریم. اینا همش خیاله، محال. اما بشنوین از اون طرف، شاخه خشک گنده کنار چشمه خواب بود که یهو صدای نعره‌ای شنید، از خواب پرید. صدا می گفت: شاخه خشک گنده، قول قصه، واسه که نابودت کنیم، آتیش بشیم، دودت کنیم. شاخه خشک گنده میخواست بلنش در بره، اما دیگه دیر شده بود، انگار زمین گیر شده بود. فهمیده بود زورش دیگه زور نیست، مرگش دیگه دور نیست. شاخه خشک، قول سیاه، قول سیاه قصه ها، دست کشید به بازواش. دید بازواش یواش یواش کوچیک میشه، کوتاه میشه، باریک میشه، زور نداره. اون زور بازو رفته بود. قول دراز گنده کوچیک شد و کوچیکتر، باریک شد و باریکتر، نه آب شد و نه دود شد، بازم همون که بود شد. یه چوب خشک مرده 100 سال خوابش برده. خیال بود و به باد رفت، به یاد اومد از یاد رفت. مردم ده دست به دست کنار چشمه اومدن، ساز نقاره می زدن، می گفتن و می خندیدن. قول چی بود؟ خیال بود، یه ترس بود، تو فکر ما بزرگ شد، درنده مثل گرگ شد. بچه های ده دور بلوط می چرخیدن، می خوندن و می رقصیدن. به یاد اومد از یاد رفت، خیالی بود به باد رفت. بالا رفتیم، کوه بود، جنگل انبوه بود، جنگلای سبز. پایین اومدیم، دشت بود، باغ درندشت بود. یه ده بزرگ، یه ده آباد، خرمنای سبز، بیشه های سبز، نهرای پرآب.